اینجا محل تداوی کودکان معتاد به مواد مخدر است. محلی که 50 تن از کودکان معتاد از ولسوالی های دوردست این ولایت به اینجا آورده شدند که در کنار تداوی برنامه های تعلیمی و تربیتی را نیز تجربه می کنند. محمد حسن و جمگلدی از جمله کودکان معتادی‌اند که از ولسوالی قرقین به اینجا آمده تحت تداوی قرار گرفته چنین می گویند. تداوی چرا آمدم؟ حال جور شدم، مدرسه یاد گرفتم، انگلیسی داری، زبان فارسی یاد گرفتم، کامپیوتر یاد گرفتم. روز خوش شدیم، روز پنجشنبه بود ما گرگ باره کردیم، روز بسیار خوش هستیم. خوب گذشت، فوتبال کردیم، والیبال کردیم. با گفته خود این کودکان، والدینشان به جای مهر و نوازش مواد مخدر را برایشان میدادند. عبدالغفار خوشیوال مسئول شفاخانه 50 بستر معتادان گفت این کودکان که به مواد مخدر معتادند خانواده هایشان نیز به این عمل گرفتار می باشند. رسم رواجی که وجود داره که گویا بعضی سلفه های مزمنی که وجود داره یا بعض تکالیف مزمنی که نزد اطفال در طفولیت موجود می باشه، مادرایشان اونا را به طرف مواد مخدر بردن به اشکال مختلف. اما اطفال ما واقعیابی میکنیم، میاریم در این شفاخانه تداوی قرار میدیم که مدت تداوی از 3 الی 45 را 3 ماه را دبر میگیره. خوشیوال میگوید این مرکز که قبلا از سوی دفتر شهامت اکمال میگردید و حالا نظر به تصمیم وزارت صحت عامه در چوکات شفاخانه 50 بستر معتادان جوزجان فعالیت میکند و نوجوانان زیر سن 10 تا 16 ساله ذکور را به شکل داخل بستر تداوی میکند و برنامه های تعلیمی و تربیتی را نیز میآموزاند.